سلام مسئولین عزیز، به بخش دومی ما شما که فرق بین ریپ ورژن 1 و ریپ ورژن 2 است میخوانیم که فرق بین از یا در چی است. زمانی که با شما ریپ ورژن 1 میگیم بازم میگیم support only classful routing، تنها میتونه که classful routing را سپورت بکنه. اگر ویلسیم سابنیتینگ شوه ایره سپورت نمیکنه. دوم، در ریپ ورژن 1 ما شما اتنتیکیشن نداریم. اگر ما شما میخوایم که از پروتکل ریپ با اساس سکیوریتی استفاده بکنیم و اتنتیکیشن ایجاد شوه، کسایی که اتنتیکیش میشه او باید استفاده بکنه و کسایی که اتنتیکیت نمیشه او باید استفاده نکنه. اینمی خاصیت در ریپ ورژن 1 وجود نداره. دوم، ریپ ورژن 1 برودکاست میکنه. بازم میگیم زمانی که معلومات روان میکنه با یک کامپیوتر روان نمیکنه، با یک دیوایس روان نمیکنه، با یک هوب کاونت روان نمیکنه، بلکه از یک سر با کلگی که وجود داره بر از برودکاست میکنه، با کلگی معلومات روان میکنه و کاست که یا متریکی که معلوم میکنه او با اساس هوپ است. ببینید این متریک شما باید بفهمید که متریک چی است. متریک امی را میگه زمانی که راوتر میخواد تا این راوتر بره معلوم بکنه که چقدر فاصله وجود داره، امی رای خود چه قسم معلوم بکنه. این میبینه که یک هوپ کاونت دو هوپ کاونت، یعنی اینمی از ما از دو هوپ کاونت دور است. و اگر مثال یک رای مستقیم با اینی راوتر وجود داره، اینجا که محاسبه بکنه یک هوپ کاونت است و اینجا اگر از این را بره دو هوپ کاونت است، پس همین تصمیمی که میگیره میای اینمی را انتخاب میکنه، چرا که اینجا هوپ کاونت از این کم است. اینمی تصمیمی از این را که رای خود محاسبه میکنه با اساس نمبر اف هوپ است، نمبر اف هوپ کاونت است. و سوم، اپدیت هر 30 ثانیه بعد باید اپدیت خود روان بکنه. اگر هر 30 ثانیه بعد تغییر میآید نمیآید، اگر چینج میآید نمیآید، اگر کدام چیز داون میشه یا اپ میشه، این با او کار نداره. با هر 30 ثانیه این باید دیتا را برودکاست بکنه با ریپ ورژن 1. و دیگه ایتوال دو لود بالانسینگ، میتونه لود بالانسینگ سپورت بکنه با یک کاست اما با 4 پتای مختلف. یعنی میتونه با دیفالت 4 پت انتخاب بکنه و ماکسیمم از این 6 تا پت است، یعنی تا 6 میتونیم که ایکوال بالانسینگ بکنیم. اگر از 6 زیاد میشه این سپورت نمیکنه و دیفالتش چند است؟ 4 است. ما شما گفتیم اگر دو راوتر با هم میخواد کانکت شوه و بکاپ داشته باشه یا هم دیتا از یا به زودی برد 3 را 4 را 5 را 6 را هر قدر راهی که وجود داره، این میتونه که اینمی راههای از را که ما شما ایکوال بالانس میگیم تا دیتا را روان میکنم از این روان میکنم از این اما دیتا سرعتش تیزتر شوه. اگر هم یک سایت گل میشه یک کیبل خطا میشه باید ایدیکا بکاپ بده، اگر ای آردیش خراب میشه باید ایدیکا بکاپ بده که اینمی است که لود بالانسینگ استفاده میشه. و زمانی که با ورژن 2 میاییم، ورژن 2 کلاسلس راوتینگ پروتکل است، ویلسیم سپورت میکنه و پروتکل است که یعنی با اساس کلاسلس است. کلاسلس به این معنی که اگر ما شما ویلسیم میخوایم ارسال بکنیم روان بکنیم سپورت میکنه، اگر روان نمیکنیم کلاسفول است. و دومی است که ما شما اتنتیکیشن اویلیبل است، ما شما میتونیم با ریپ ورژن 2 اتنتیکیشن سپورت بکنیم، از اتنتیکیشن استفاده بکنیم. و ریپ ورژن 2 کاست از مولتی کاست استفاده میکنه با جای برودکاست. پیش گفتیم معلومات را یک بگ با کل روان نمیکنه، اگر 2 راوتر باشه، 5 راوتر باشه، 4 راوتر باشه، 10 راوتر باشه، پس این نیاز نیست که ام به روان بکنم، به روان بکنم، به روان بکنم، به اینمی است که یک نفر لوپ ایجاد میشه و مدت ما ضایع میشه. پس همی است که اگر مربوط 2 راوتر میشه به 2 راوتر روان میکنه، اگر به 3 راوتر 3 راوتر روان میکنه. به خاطر حل ازی برودکاست تبدیل به مولتی کاست کرده و مولتی کاست کمیونیکیشن کاست امو نتورک کدام لود کاست او را کم میسازه. و دیگه ای است که از آی پی آدرس 224.0.0.9 از این به خاطر چی استفاده میکنه؟ مولتی کاست استفاده میکنه. یعنی ریپ ورژن 1 همیشه برودکاستی که میکنه، مولتی کاستی که میکنه، ریپ ورژن 2 او با اساس 224.0.0.9 اینمی آی پی آدرس است که به خاطر مولتی کاست در بین راوترهای مختلف استفاده میشه. و دیگه ماکسیمم هوپ کاونت از این هم 15 است، یعنی میتونه که تا 15 راوتر سپورت بکنه، از 15 که بیشتر میشه این هم نمیتونه سپورت بکنه. و دیگه ای است که اگر پیش از اینکه راوتینگ تیبل ساخته شوه در ورژن 2 باید یک هلو پاکت ارسال شود. این یک خوبی دیگه است که داره. مثال اگر این 2 راوتر میخواد بین خود دیتا را ترانسفر بکنه، قبل از اینکه این اپدیت خودش شیر بکنه یک هلو پاکت میکنه، این هم تا اینجا میآید
و این هم تا اینجا میاد. هر دویشان هماهنگی میکنه. هلو پکیج می تا دستای خود اکسچنج میکنه. هلو ویلکم هاو ار یو دو یو هاف ورک with me یا I have work with you so let's start the work. بیا که کار آغاز بکنیم، بیا که معلومات ارسال بکنیم. پس با اینمی قسم است که یا پیش از اینکه دیتا از روان شه و پیش از اینکه مشکل اگر در بین را وجود داشته باشه یا دو دیوایس نمیتونه با هم هماهنگی بکنه، این میتونه کلیرلی معلوم بکنه. در غیر از او بدون کدام مشکل، بدون کدام چرا میتونه با آسانی دیتا را ترانسفر بکنه. و اپدیت تایمش که است هر 30 ثانیه بعد اپدیت میشه، اما اپدیت که روان میکنه او را پارشلی زمانی که تغییر واقع میشه او را با اساس همون تغییر اپدیت باز روان میکنه. بیاین که تایمرها را بحث بکنیم. راوت رپ از خود تایمرها داره که با اساس از این مدیریت خود انجام میده. ما شما میایم تایمرها از این بحث میکنیم. یکی از تایمره که معمولا 4 نوع تایمر داره. ما شما در رپ 4 نوع تایمر داریم، ما اجازه ذکرم کردیم. خب 4 نوع تایمر داریم. یکی راوت اپدیت است، یکی راوت اینوالید تایمر است، هولد داون تایمر است و راوت فلش تایمر است. این هر تایمر از خود وظایف انجام میده. راوت اپدیت تایمر چی میکنه؟ بر از این انتروال ساخته شده که هر 30 ثانیه باید تو اپدیت خود بکنی، یعنی بین راوترهای مختلف اپدیت تشیر بکنی که با اساس از این شیر کردن امی است که مکمل راوتینگ تیبل خود میگیره با همسایه خود انتقال میده. اینمی کار که انجام میده این در هر 30 ثانیه میشه. اینمی 30 ثانیه زیر ما شما راوت اپدیت تایمر میگیم که اگر دمی 30 ثانیه باید امی در هر 30 ثانیه باید اپدیت راوتر خود شیر کنه. دوم تایمر ما شما راوت اینوالید تایمر داریم. راوت اینوالید تایمر زمانی که یک راوتر تا 180 ثانیه لینک که وقت که برداشت شده، اگر از 180 ثانیه پیش یک راوتر مشخص نشد، خودم معلوم نکرد، اپدیت خود یا اکسپت نکرد یا اپدیت خود شیر نکرد، امی است که ایرا اینوالید تایمر میگه. یعنی در امی 180 ثانیه ای راوتر اینوالید میشه. اگر تا 180 ثانیه تو معلومات ارسال نکردی، مثال این 2 راوتر است، 3 راوتر است، اینی راوتر هر 30 ثانیه بعد اپدیت خود شیر میکنه. ایره ما شما راوت اپدیت تایمر میگیم که هر 30 ثانیه بعد معلومات خود باید شیر بکنه. اما زمانی که یک راوتر سیومی است یا می راوتر است، خود سیومی را فرض بکنین، این تقریبا یک دفعه اپدیت خود شیر نکرد، 2 دفعه شیر نکرد، 3 دفعه شیر نکرد، ماکسیمم تایم که بر از وجود داره 180 ثانیه است. اگر در بین 180 ثانیه این معلومات خود شیر نکرد، این معلومات خود با این پروفایلایی که در پالوش وجود داره با امرای زیاد شیر نکرد، این میره از راوتینگ تیبل اوسو میکنه. اوسو نمیکنه، این اینوالید میگیره. این چی میگه؟ اینوالید میگیره. و این وقتی که بر از داده شده 180 ثانیه این راوت اینوالید تایمر میگه. یعنی اگر در این 180 ثانیه این راوتر ریپلای نکرد، این اینوالید میگیره. یعنی اینمی تو والید نیستی، تو اپدیت خود شیر کردن نمیتونی. پس when that happens، زمانی که این مشکل واقع میشه، راوتر will send out update. این راوتر که مرکزی است یا مو راوتر که پروفایل است با کلگی ارسال میکنه که اینمی راوتر خلاصه از آف است و اینوالید است، شما بر از این مسیج و اپدیت روان نکنین. این ما شما راوت اینوالید تایمر میگیم. و زمانی که هولد داون تایمر میگیم، ببینید هولد داون تایمر عبارت از تایم است که زمانی که راوتینگ انفارمیشن سپرست میشه، زمانی که ما شما میگیم هولد داون تایمر با این معنی که معلومات یعنی ببینید در مثال بالا این 2 راوتر است، این 180 ثانیه ریپلای نکرد، پس همیشه است که اینمی راوتر در هولد داون تایمر واقع میشه که اگر تا اینمی 180 ثانیه دیگه که هولد داون تایمر برات میته ریپلای کردی، خب تو را پس دوباره با نتورک جاین میکنه. اگر تو اپدیت شیر کردی 180 ثانیه دیگه هم برات صبر میکنه. اگر ارسال کردی کدام اپدیت، خب پس جاین میشه. اگر ارسال نکردی هولد داون تایمر اکسپایر شد، با این معنی که تو از راوتر باز با فلش تایمر واقع میشه. بهم فلش تایمر چی است؟ فلش تایمر امو 240 ثانیه است که اگر راوتر اپدیت خود شیر نکنه، این مکمل از توپولوژی راوتینگ تیبل اوسو میکنه.
ببینید چند لایحه داره. در انوالید تایمر این انوالید قرار داد. بعد از او هولد داون تایمر بر از این وقت داد که اگر تا 180 ثانیه ان ریچیبل خوشودی این معلوم شد راوتر با کل یک اپدیت روان کرد که نمی کس ان ریچیبل است. بعد از این هولد داون تایمر تا 180 ثانیه دیگه انتظار میکشه که اگر تو ریپلای کردی که ما برای تو مثال امو پاس تو رو وصل بکنم، اگر نشد با راوت فلش تایمر برات میخوره. راوت فلش تایمر در 240 ثانیه که از راوتینگ تیبل میگذره این اپدیت خودش شیر نمیکنه، مکمل ریموو میشه. یعنی با کل نایبرا مسیج روان میشه که نمی راوت اینوالید تایمر داره و بعد از او با زمانی که با او مواجه نشد در فلش تایمر این مکمل از اینجا ریموو میشه. که نمی پروسه ریموو شدن از مکمل از سیستم از امو راوترایی که وجود داره اینا ما شما چی میگیم؟ فلش تایمر میگیم. پس 4 نوع تایمر داریم. اپدیت تایمر به خاطر شیر اپدیت است. اینوالید تایمر که یک کسی تا 180 ثانیه وقت میده که اپدیت شیر کنه، اگر شیر نکنه او اینوالید قرار میده. زمانی که اینوالید قرار داد با کل مسیج میشه که ان ریچیبل است. همینجا هولد داون تایمر بازم برای یک وقت میده 180 ثانیه تا یک مسیج یک اپدیت اگر شیر شوه این امرش هم کاری میکنه. اگر نشد تا فلش تایمر در 240 ثانیه مکمل ایکاس از سیستم بیرون میشه. دیگه ما شما کاماندای رپ داریم که چگونه میتونیم رپ کانفیگر بکنیم. به خاطر کانفیگریشن رپ ما شما میایم از کماند رپ استفاده میکنیم و اول توپولوژی خود است میکنیم و بعد از اون ما شما کماند رپ و بعد از اون ما شما نتورک میتیم و نتورک هم آدرس برسه. اگر ما شما ایراد ورژن نتیم اتوماتیکلی ایراد با ورژن 1 معرفی میشه. اگر ورژن میخوایم با ورژن 2 کانفیگر بکنیم میایم میگیم راوتر رپ ورژنش 2 نتورکایش 200.0.0 است و نتورک دیگهش هم 200.192.168.0 است که با این قسم ما شما میتونیم راوتر ورژن 2 را کانفیگر بکنیم و با این قسم میتونیم که راوتر ورژن 1 را کانفیگر بکنیم. فقط با یک کماند ما شما میتونیم که فرق را ایجاد بکنیم. راوتر ورژن 1 و این هم راوتر ورژن 2. این طریقه کانفیگریشن از اینها است. این بود رپ کانفیگریشن، رپ تایمرز، فرق بین رپ ورژن 2 رپ ورژن 1 و مکمل معلومات به خاطر ازی که چگونه یا کار میکنن چگونه امانگی میکنن معلومات است که ما شما با هم بحث کردیم. انشالله در ویدیو بعدی ما شما رپ ورژن 1 رپ ورژن 2 را کانفیگر میکنیم، فرقایش میبینیم. اگر توانستیم وقت دو بود اتنتیکیشنش هم کار میکنیم. انشالله راجع به این موضوعات بحث میکنیم. این بود لکچر ما شما. اگر کدام جای مشکل است کدام چیز نفهمیدین میتونین با ما شیر بکنین. انشالله ما در خدمت است.